درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تیوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. در جلسه گذشته ما موضوع دفتر کل چیست رو با هم بررسی کردیم و من براتون اجزای دفتر کل رو معرفی کردم، یه سری قوانین و مقرراتی که حول دفتر کل میچرخه و باید ما اونا رو بدونیم رو هم بهتون گفتم. در فصل 4 این جلسه در قسمت 8 از فصل 4 در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع این جلسه همون موضوع نحوه تحریر دفتر کل هستش. خب بچه ها، بدون مقدمه میخوام برم سراغ اصل مطلب و قراری که با هم دیگه تحریر دفتر کل رو ببینیم. تحریر دفتر کل از دفتر روزنامه شروع میشه، یعنی ما باید یه دفتر روزنامه داشته باشیم، اون دفتر روزنامه رو تحریر کرده باشیم تا بتونیم اون دفتر روزنامه رو انتقال بدیم به دفتر کل. یعنی پیش نیاز تحریر دفتر کل اینه که ما اول دفتر روزنامه‌مون رو تحریر کرده باشیم، کامل شده باشه. بعد از اینکه کامل شد حالا بیایم دفتر کلمون رو از روی دفتر روزنامه بنویسیم. برای مثال من یه مثال ساده اول براتون میزنم، ولی مثالای بیشتری هم خواهیم داشت. مثلا این دفتر روزنامه رو ببینید که یه سند حسابداری داخلشه، سند شماره 50 در تاریخ 58 دارایی ثابت بدهکار شده، موجودی نقد و بانک بستانکار شده و یه شرحی هم داره. حالا همین رو میخوایم یه تحریر کنیم، ببینیم چجوری باید تحریر کنیم. نکته اول اینه که خب من جلسه پیش بهتون گفتم برای هر حساب باید یه صفحه تخصیص بدیم. اینجا چند تا حساب داریم؟ 2 تا، یه دونه دارایی ثابت داریم، یه موجودی نقد و بانک داریم. یعنی باید یه صفحه‌مون رو اختصاص بدیم به دارایی ثابت، یه صفحه‌مون هم اختصاص بدیم به موجودی نقد و بانک. مثلا اینجا ببینید من بالای صفحه نوشتم دارایی ثابت، اینجا هم نوشتم موجودی نقد و بانک. سمت چپش هم ببینید صفحه 5 شده صفحه دارایی ثابت، صفحه 8 شده صفحه موجودی نقد و بانک. در اولین قدم برای شروع تحریر ما باید شماره، مثلا ببینید ردیف اول دارایی ثابت دیگه، بعد شماره سندش خورده 50، عیناً همون شماره سند رو بعد انتقال بدیم به شماره سند دفتر کل به همین شکلی که الان داخل پاورپوینت نشون داده شده. عدد 50 که اینجاه بره اونجا. عیناً تاریخ هم باید منتقل بشه. چیز دیگه که باید منتقل بشه شرح ما هستش که در واقع همون شرح دارایی ثابت رو باید بیاریم رو دفتر کل. ولی چه کاریه؟ ببینید ما اون بالا برای هر حساب یه عنوانی رو اختصاص دادیم دیگه، یعنی بجز دارایی ثابت چیز دیگه ای نمیتونه در این صفحه نوشته بشه. پس میتونیم کار خودمون رو راحت تر کنیم و این اجازه رو از نظر قانونی هم داریم که به جای اینکه هی شرح به شرح تکرار کنیم دارایی ثابت، بیایم و چی کار کنیم؟ بیایم بنویسیم همه رو به شرح دفتر روزنامه. این اتفاق میتونه بیفته و مشکل خاصی نداره، چون اون بالا ما مشخص کردیم این حساب برای این صفحه برای دارایی ثابته و هر چی نوشته میشه دارایی ثابته. اگه بخواید تکرار کنید، یه اتفاق مثبتی که داره اینه که از بروز خطا توی نوشتن شرح جلوگیری میکنه یا به هر حال احتمالش رو کمتر میکنه. و این از این. پس ما عنوانمون رو هم می‌نویسیم. دیگه چی بنویسیم؟ دیگه میایم یه ستون عطف داریم که شماره صفحه دفتر روزنامه رو می‌نویسیم به عنوان عطف دفتر کلمون و به این شکل کاملش می‌کنیم. دیگه چی داریم؟ ستون بدهکارمون رو هم میایم در ستون بدهکار شرح دفتر کل می‌نویسیم. در نهایت بستانکار که نداریم، بستانکار رو باید خالی بذاریم. یه تشخیص داریم که تشخیص رو باید بدهکار بذاریم، چون در واقع مانده ما بدهکاره. ببینید این مانده، منظور مانده این یه دونه ردیفه. الان ما یه ردیف ثبت کردیم، نوشتیم شماره سند 50 در تاریخ فلان، عطف مثلا 12 بدهکار. در نهایت مانده این ردیف میشه بدهکار دیگه، چون هیچ بستانکاری که نداشته، کم که نشده. عیناً میام خودش رو می‌نویسیم، تشخیصش هم میشه بدهکار یا بد به منظور بدهکار، بسم به منظور بستانکار. چون ستونش معمولا کوچیکه بس می‌نویسیمش که مشکلی پیش نیاد. و در نهایت مانده‌ش هم می‌نویسیم 480 میلیون ریال. حالا تو مثالای بعدی من براتون چند ردیفه می‌نویسم که متوجهش بشین. مرحله بعد اینه که بیایم حالا
چیکار بکنیم؟ بیایم ردیف پایینی دفتر روزنامه رو به صفحه موجودی نقد و بانک ببریم. دوباره همون رو تکرار میکنیم. شماره سند رو میبریم، تاریخ رو میبریم، شرح رو به صورت به شرح سند حسابداری میبریم، عطف رو میبریم و مبلغ بستانکارش رو میبریم. بعد دیگه چی داره؟ تشخیصش رو انجام میدیم. تشخیصش بسه که اینجا جا نشده، این شکلی شده ولی همون بسه. تو پاورپوینت یه ذره خراب شده، منم بهش توجه یعنی دقت نکردم که خراب شده. این همون بس در نظر بگیرید و در نهایت مبلغش هم میبریم و تمام. این شد الان یه دفتر نویسی خیلی ساده که یه صفحه دفتر روزنامه‌مون رو باز کردیم و در هر صفحه مخصوص هر حساب دفتر کل اومدیم انتقال دادیم دفتر روزنامه رو به دفتر کل. بچه‌ها یه مرحله دیگه هم که وجود داره و اینجا من یادم رفته بیارم اینه که عطف دفتر کلمون رو هم روبروی دفتر روزنامه می‌نویسیم. ببینید تو دفتر روزنامه ما یه ستون داریم به اسم عطف. توی ردیف اولش میایم عطف 5 رو مینویسیم، ردیف دومش هم عطف 8 رو مینویسیم، یعنی روبروی موجودی نقد و بانک در دفتر روزنامه عدد 8، روبروی دارایی ثابت عدد 5، که بتونیم از طریق این عطف‌ها اینا رو پیدا بکنیم. اگه رفتیم دفتر کل رو باز کردیم عطف 12 رو دیدیم میریم دفتر روزنامه رو نگاه می‌کنیم، اگه دفتر روزنامه رو نگاه کردیم عطف 5 رو دیدیم میریم دفتر کل رو نگاه می‌کنیم، بتونیم این دو تا رو با هم دیگه لینک بکنیم، اتصالشون بدیم به هم. و این شد در واقع دفتر نویسی ساده. دیگه بچه اسلاید بعدی من یه عکس واقعی از یه دفتر کل تحریر شده آوردم به این شکلی که الان بهتون نشون میدم. اینم حالا ببینید بد نیست. ببینید اون دفتری که ما از سامانه ثبت شرکت رو میگیریم این شکلیه و اینجا ببینید مثلا اومده به جای اینکه به شرح دفتر روزنامه نوشته باشه عنوان حسابا رو نوشته بابت فروش فلان و فلان، که اینم اشکالی نداره، یعنی اینطوری هم بنویسین درست، ولی بهتره این کارو نکنید. اینجا صفحه دفتر روزنامه رو داریم، اینجا عنوان دفتر روزنامه رو داریم. دو تا چیزی که من داخل شکل بهتون نشون ندادم، دو تا بخش به اسم نقل از صفحه و نقل به صفحه، که اینجا ما میایم جمع‌های قبلی رو انتقال میدیم و مینویسیم. یعنی اگه مثلا دفتر صفحات مربوطه به بانکمون صفحه 2مون تموم شد اومدیم 3، جمع 2مون رو که آخرش نوشیم انتقال میدیم به اول دفتر کلمون در صفحه بعد. این کارم بعد انجام بدیم که این صفحات هم به هم دیگه لینک بشن و بتونیم یه ماندگیری درستی هم داشته باشیم. و دیگه چی داریم؟ دیگه اینجا جمع داریم، اینجا عنوان حساب ها نوشته شده و روبروش هم بدهکار و بستانکارش نوشته شده که اینجا همش حالا مثلا بدهکار شده. بریم حالا برسیم به تمرین و من براتون یه تمرین هفتایی آماده کردم. همون دفتر روزنامه‌ای که ما 2 جلسه گذشته تحریر کردیم می‌خوایم منتقلش کنیم به دفتر کل. من تمرین جدید طراحی نمی‌کنم به خاطر اینکه خب همون تمرین قبلی رو بریم بهتره. چرخه حسابداری رو تمرینای یکسان کامل کنیم خیلی بهتر جواب میده. بریم سراغ تمرین. ما دفتر روزنامه‌مون 2 تا صفحه داشت، یادتون باشه تکمیلش هم کردیم با هم دیگه. من یه پاورپوینت 270 صفحه‌ای بود براتون طراحی کرده بودم، دفتر روزنامه رو عروش نوشتیم. حالا می‌خوایم دفتر کل رو از رو همون دفتر روزنامه‌ها بنویسیم. اولین کاری که من کردم این بود که اومدم شمردم ببینم چند مدل حساب داریم. برای هر حساب دفتر کل ساختم. ببینید چون جا نبود کوچولو کوچولو اومدم نوشتم، چون می‌خواستم همش تو یه صفحه باشه قاطی نشه. برای همین این یه دفتر کلمون برای موجودی نقد و بانک، یه دونه برای دارایی ثابت، یه دونه برای حسابای دریافتنی، یه دونه برای حسابای پرداختنی و سرمایه، فروش و هزینه‌های فعالیت. فرقی نداره، حساب‌های ترازنامه‌ای یا حساب‌های سودوزی، یعنی هر کدوم در دفتر کل صفحه دارن، صفحات خودشونو دارن. و اینجا ما الان برای هر کدوم یه دفتر داریم. چون گردش کمه همینطوری کوچولو کوچولو آوردم همه رو توی صفحه بتونیم ببینید. ببینید الان مثلا من دفتر کل صفحه 12 برای بانک، صفحه 15 برای دارایی ثابت، صفحه 19 برای دریافتنیات، 25 پرداختنی‌ها. به همین شکل اومدم صفحاتو اختصاص دادم به صورت فرضی. البته اولین قدم در تحریر خب میدونید میریم از همون بالای دفتر روزنامه، اولین حسابمون موجودی نقد و بانکه. میایم چیکار میکنیم؟ شماره سندش رو انتقال میدیم به دفتر کل،
بعد تاریخش رو انتقال میدیم، بعد شرحش رو انتقال میدیم. من شرحش رو ننوشتم به شرح سند، به شرح دفتر روزنامه، که اینجا چون داریم هی کنار هم دیگه داریمش قاطی نشه، یعنی چشمتون قاطی نکنه، برای همین عنوانش رو نوشتم. بعد اینجا میم عطفش رو می نویسیم، عطف دفتر روزنامه 1 می نویسیمش، میزان بدهکار بودنش رو می نویسیم، تشخیصش، ماندش که خب 7 میلیونه می نویسیم و تشخیصش که بدهکاره، چون یه ردیفه اینجا بستانکار نشده، همون بدهکار رو می نویسیم. مرحله بعدی اینه که بیایم عطف دفتر روزنامه‌مون رو کامل کنیم، یعنی بیایم شماره صفحه دفتر کلمون رو بندازیم رو دفتر روزنامه‌مون، همون چیزی که من تو تمرین قبلی فراموش کردم اینجا براتون گذاشتمش. دوباره مرحله بعد به همین شکل تکرار میشه. مثلا سرمایه است، خب میایم شماره سند رو میبریم توی صفحه سرمایه، تاریخش رو میبریم، عنوانش رو میبریم، بعد عطفش رو میبریم، میزان گردش بستانکارش رو میبریم، ماندش رو میایم مینویسیم و در نهایت تشخیص بستانکارش رو هم مینویسیم. این هم شد برای حساب دوممون. همینطور تکرار میشه، یعنی هیچ چیز خاصی نداره. تنها نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که باید دقت کنیم اشتباه نکنیم، چون تحریر دفاتر واقعا چیز حساسیه. حتما زمانی که میخواید تحریر دفاتر انجام بدین سعی کنید محیط خیلی آرومی اون رو انجام بدین، ذهنتون آروم باشه، ذهنتون جای دیگه نباشه. اگه وقت میبینید شرایطشو ندارید به هیچ عنوان نیایید تحریر دفاتر رو انجام بدین، چون تمرکز فوق‌العاده بالایی میخواد، ذهن آرومی میخواد و شوخی هم نیست دیگه. وقتی ما دفاتر پلم شدمون رو گرفتیم و میخوایم تحریرمون رو انجام بدیم، اگر اشتباه انجام بدیم تحریر رو، دفاترمون رد میشه، بعدن خیلی ضررهای هنگفتی ممکنه اون شرکت ببینه بابت رد دفاتر و علل رأس شدنش. برای همین نمیخوام الان بترسونمتون، ولی واقعا دقت کنید، یعنی شوخی نیستش، مثل نرم افزار نیستش که ما سند بزنیم بعدم ویرایشش بکنیم. این دفاتره یه چیزیه که خیلی باید دقت بکنین روش، ولی خیلی ساده است. میبینید حالا من مرحله به مرحله آوردم. بستانکارش رو مینویسیم و در نهایت عطف حساب سرمایه‌مون رو میاریم روبروی دفتر روزنامه مینویسیم. دوباره حساب بعدی میشه دارایی ثابت، انتقال میدیم به صفحه خودش، از شماره سند شروع میکنیم، تاریخش رو مینویسیم، بعد عنوانش رو مینویسیم، عطفش رو اینجا ننوشت، بدهکار بودنش رو مینویسیم، بعد دیگه بهتون بگم ماندش رو و تشخیصش رو هم مینویسیم. اینجا هم میایم عطفش رو مینویسیم. بچه‌ها اون عطف دفتر کلم فراموش شده، مگه بعد اونم بنویسیم. من تو پاورپوینت ها مثلا که یادم رفته بنویسمش، یعنی درستش بکنم. مرحله بعد میشه حساب‌های دریافتنی. دوباره حساب دریافتنی میره تو صفحه خودش، شماره سند میره، تاریخ میره، شرحش میره و عطفش میره. دیگه چی داریم؟ گردش بستانکارش و تشخیص و ماندش میره. اینجا من دیگه کم کم دارم به صورت تجمیعی میزنم که هم ویدیو طولانی نشه، هم که تکراریه دیگه نمیخواد همه چی رو دونه دونه تکرار بکنیم. ولی دقتی که باید بکنیم اینه که حتما عددا رو، تشخیصا رو، مانده ها رو، اینا رو حتما درست محاسبه کنیم. و بخش بعدی میشه ماندش رو هم که نوشتیم، بستانکارش هم نوشتیم. اینجا میایم عطفش هم انتقال میدیم باز به روبروی حساب‌های پرداختنی. بخش بعدی یعنی حساب بعدی میشه حساب هزینه‌های فعالیت. یه صفحه براش داریم، میایم رو همین صفحه کارمون رو انجام میدیم، شماره سند رو میبریم، تاریخ رو میبریم، شرح رو میبریم، دیگه عطف رو میبریم، گردش بدهکارش رو میبریم، مانده رو محاسبه میکنیم و تشخیص بدهکارش رو هم میزنیم. دیگه چی داریم؟ دیگه بعدی عطف در واقع دفتر کل رو هم به دفتر روزنامه انتقال میدیم. خب بچه‌ها بریم سراغ حساب بعدی، موجودی نقد و بانک. موجودی نقد و بانک یه دونه گردش داشت، حالا مثلا یه گردش دیگه هم بر روش بزنیم. اینجا میام رو صفحه خود شماره سند رو میبریم، شماره سند اشتباه برده شده، اینجا باید 3 باشه ولی 1 خورده. خب دیگه بچه‌ها ببینید، من درسته که نباید تو تحریر دفاتر اشتباه کنیم، ولی قبول کنید که ساختن این پاورپوینت ها خیلی سخته
و از اونجایی که من خیلی ریز مثلا آموزش‌های مؤسسات دیگر رو برید ببینید، خداییش حالا قور نزنید بگید که چه خبره این همه اشتباه، ولی اونا مثلا یه عکس میذارن جلوتون، همون عکس رو شروع میکنن حرف زدن، اینطوری فلش بکشن و این عدد منتقل کنن اون ور این ور. واقعا سخته، کار منم نیست، یعنی من خیلی حوصله میذارم اینا رو براتون درست میکنم. قبول کنید که وقتی یه پاورپوینت انقدر گسترده و بزرگ میشه اشتباهات هم توش زیاد میشه و این دیگه دفاتر واقعی نیست، من فرضی دارم براتون مینویسم. حالا اینکه یه ذره اشتباه هم شده دیگه ببخشید، من توی همین به صورت گفتاری دارم تصحیحش میکنم، ولی واقعا دیگه حوصله ندارم بشینم ویدیو رو از اول ضبط کنم برام اصلاحشون کنم. خب شماره سند که 3 رو میبریم اونور و اینجا اشتباه 1 خورده، تاریخ رو میبریم، شرح رویدادمون رو میبریم، عطفمون رو میبریم همون 1 و اینجا گردش بستانکارش هم میبریم. ماندش میشه 6,900، یعنی یه 7 تومن بدهکار بود، یه تومن، یه 100 تومن، در واقع یه تومن نیست، اون ویرگولش هم اشتباه خورده، یه 100 تومن بستانکار، در نهایت 6,900، یعنی بستانکاری اومده از بدهکاری کم شده، 6,900 بدهکار مونده. تشخیص اگه بد خورده بابت اینه که 6,900 هنوز بدهکاره، هنوز منفی نشده و به اون شکل بد مونده. حالا مرحله آخرم میایم عطف دفتر کلمون هم میبریم به دفتر روزنامه. خب حساب بعدی حساب دارایی ثابت، بعد در صفحه خودش باید بنویسیم، میایم شماره سند رو میبریم، تاریخ و عنوانش رو میبریم، بدهکارش رو هم میبریم، یعنی گردش بدهکارش رو میبریم، ماندش میشه 5,350 جمع میشه به اون 4,500 و تشخیص بدش هم میزنیم. در نهایت عطفش رو هم ثبت میکنیم. حساب بعدی میشه اسناد پرداختنی تجاری. میایم تو صفحه خودش که حسابهای پرداختنیه، اینجا در واقع شماره سند و تاریخش رو میبریم، شرحش رو میبریم، عطف صفحه دفتر روزنامه رو میبریم، گردش بستانکارش رو هم میبریم و اون گردش بستانکار جمع میشه با بستانکار قبلی میشه 5,350 و در نهایت تشخیصش هم میشه همون بس یا بستانکار. عطف دفتر کلمون هم میبریم روبروی حساب در دفتر روزنامه مینویسیم. ببینید ترتیب انجامتون باید همین شکلی باشه، یعنی ترتیب درستش اینه که اول کل رو کامل کنید بعد عطفش رو ببرید تو روزنامه بنویسید. حساب بعدی بچه‌ها دیگه من تجمیعی میبرم، دونه دونه نمیبرم، چون دیگه و هم وقت شما گرفته نشه، همین که داره تکرار میشه، یعنی دیگه نمیخوام دونه دونه تاریخ رو ببر، شرح رو ببر، سند رو ببر، همه رو با هم میبریم. خب حساب‌های اسناد پرداختنی اینو میایم انتقال میدیم به این ور. ببینید اینجا اومدم شماره سند، تاریخ، شرح، عطفش شد 2، گردش بدهکار داشت، در نهایت به اون بستانکاری‌ها اومد یه مانده 4,750 رو تشکیل داد و همچنان ماندهش بستانکار موند و عطفش هم میبریم روی دفتر روزنامه مینویسیم. یه حساب بعدی میشه باز دوباره حساب اسناد پرداختنی، دوباره میاد همین زیر نوشته میشه تاریخ، شماره سند، شرح، عطف، گردش و در نهایت مانده و تشخیصش هم نوشتیم. دوباره میایم عطفش هم مینویسیم. بعد دیگه چی داریم؟ حساب اسناد دریافتنی تجمیعی میایم ثبتش میکنیم. بچه‌ها میبینید اینجا، بذارید موسمو بیارم. خب ببینید اینجا این دریافتنی زده بیرون، این به خاطر تداخلاتیه که در پاورپوینت رخ داده، چون حالا اینقدر پاورپوینت من مشکل نداشته، باور کنید اینا رو همه رو کنترل کرده بودم، ولی چون روی کامپیوتر دیگه درست کردم و الان که آوردم روی کامپیوتر دیگه یه ذره سایز مانیتورش فرق داره، انگار یه چند تا موردش به هم ریخته، ولی خب این به هم ریختگیه دیگه، باید تو همین کادر قرمز باشه، یعنی پایینش ما نباید چیزی رو بنویسیم، حواستون باشه. عطفش رو مینویسیم، 350 گردش بدهکارش رو مینویسیم، تشخیص و ماندهش رو هم مینویسیم، در نهایت عطف دفتر کل رو به روزنامه هم میبریم. بریم سراغ حساب فروش، دوباره در صفحه خودش تجمیعی میبریمش و تمام، دیگه توضیح نمیدم. عطفش هم میبریم اینور و اینجا موجودی نقد و بانک تجمیعی میره. ببینید بچه ها اینجا
الان شماره سند رفته، تاریخ رفته، شهر رفته، عطفش که اینجا 2 بوده رفته و در نهایت ماندش هم اومده محاسبه شده و ماندش هم رفته. دیگه چی داریم؟ عطفش هم اینور انتقال میدیم و آخرین حساب مثل بقیه حسابا دوباره منتقل میشه به اینجا. ببینید اینجا باید می بوده، اون یکی ذره به هم ریخته. دوباره همون اقلام تکرار میشه و عطف دفتر کلمون هم به دفتر روزنامه میره. این شد تحریر دفاتر. خیلی ساده است، یعنی من دیگه فکر کنم خیلی زمان گذاشتم یه همچین پاورپوینت رو درست بکنم، ولی خواستم که مرحله به مرحله با جزئیات ببینیدش تا واقعا ملکه ذهنتون بشه. واقعا ساده است تحریر دفتر، برخلاف اون چیزی که حالا تو اسمشه یا مثلا چیزه، اون سنگینی کار بیشتر روی دقتشه. یعنی باید حتما زمانی که شما دارید تحریر دفاتر انجام میدید واقعا ذهنتون در اختیار دفاتر باشه و به چیز دیگه فکر نکنید، محیط آرومی انتخاب کنید. یه وقت مثلا همکارتون بیاد یه چیزی بگه حواستون پرت بشه، انتخاب خودکارتون خیلی دقت بکنید. بچه‌ها با مداد نباید تحریر دفاتر رو انجام بدیم، با کلن چیزایی که پاک میشه نباید انجام بدیم، با خودکار قرمز نباید انجام بدیم، با یا خودکار آبی یا مشکی که بهترین خودکار آبیه، چون تمامی اجزا و اقلام دفتر کل مشکیه و شما هم بخواید خودکار مانعی نداره، میتونید استفاده کنید، ولی شما هم بخواید این کار انجام بدید چشمتون نمیتونه اجزا رو با چیزایی که نوشید تفکیک کنه، خسته میشه. ولی خودکار آبی یه ذره هم به واسطه رنگی که داره، هم به واسطه تفکیک رنگی که با اجزای دفتر داره، به خسته نشدن چشمتون کمک میکنه و کمتر چشمتون اذیت میشه. یه خودکار آبی پیدا کنید، روان نویس استفاده نکنید، نمیدونم خود نویس استفاده نکنید چون اونا جوهر پس میدن. یه خودکار بیک آبی ساده بهترین انتخاب برای تحریر دفاتر و از همون استفاده کنید. حتما هم قبلش ذهنتون رو آماده کنید که تحریر دفاتر رو بنویسید، چون واقعا اگه اشتباهی بشه دیگه اون اشتباهات از یه حد بگذره دفاترتون رد میشه و اتفاقات خوبی نمیفته. خب اینم از آموزش تحریر دفتر کل. بچه‌ها یه دفتر دیگه داریم به اسم دفتر، چرا این داره اینوری میره به اسم دفتر معین که اسمش رو احتمالاً شنیدین. در موردش توضیح نمیدم، همون جلسه بعدی رو ببینید. دفتر معین رو هم بهتون کامل آموزش میدم. خیلی ممنون که ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. دعوتتون میکنم اگه از این ویدیو خوشتون اومد ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. در آخر نظر یادتون نره، نظرهای شما باعث دلگرمیه و یه جورایی این حس رو به ما میده که شما همراهید با ما و خود بنده تشویق میشم به این که بتونم ویدیوها، یعنی انرژی میگیرم که بتونم ویدیوهای بیشتری براتون ضبط بکنم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.